ببینید اگه حق تصرف نداره مالک، اما حق تصرف، حق ولایت داره. ولایت تولی یعنی تصدی، ولایت داره نه مالکه. امام معصوم هم مالک هم ولایت داره، اما فقیه جامع الشرایط مالک خمس نیست اما ولایت داره به حساب روایاتی که دلالت بر این داره. اجازه بدن اشکال نداره، هر بحث علمیشو دارم عرض میکنم. مقتضای انهم حجتی علیکم و انا حجت الله علیهم و امثالش از ادله دیگه اینه که سهم سادس و سهم امام فرق نمیکنه در این جهت.